سلام مدبکس چشو چالم، خیلی خوش اومدید به مدبکس کانال خودتون. بریم راجع به بازگشت امیر تتل و بیران صحبت کنیم. خیلی خوش برگشتین به کانال خودتون. چه اتفاقی افتاد؟ آره نمیدونم اصلا بهش باید بگیم متاسفانه، خوشبختانه، واقعا یعنی توی یه بهدی هستن شنیدن این خبر که امیر رسید ایران و تحویل حالا سپاه یا هر چی داده شده و بازداشت شده. داستانش اینه که اصلا از دیشب من یه سه چیزا شنیده بودم و حدس میزدم. معمولا روش کار پلیس ترکیه این شکلیه که معمولا از مرز بازرگان و در سکوت خبری وقتی دیدم که معراج اینا میگن که 15-16 ساعت خبر ندارن از امیر مطمئن بودم، یعنی تاییدم میدونسته احتمالا یه اتفاقی میفته، یعنی تو یه سکوت خبری میاد و تحویلش میدن. این اتفاق افتاده، حالا یک دو تا عکس اینا در اومده و در حال حاضر میدونم در ماکوه آذربایجان غربی، یعنی هم سمت مرز بازرگان و تحویل اطلاعات سپاه شدی. آره. ولی چیزی که من اطلاعاتی که اونجا دارم و اینا میگن که فعلا روحیه‌اش اوکیه و باید ببینیم که چی میشه. ولی این وسط اولا که پشم خودم ریخی این کار که اصلا من هنوز از صبح همین جوری هم. واقعا بچه حالم خوب نیست، به خاطر اینکه به هر صورت ببین من دوست دارم که برای آرتیست ها ببین یه کسی که آرتیسته درست متعلق به خاک ایرانه، امیر تتلی هم اونجوریه دیگه، ببین در همونجا متولد شده و خواسته خودش بوده. اول این خیلی مهمه بگیم در اونجا که من هم اطلاعات دارم و مطمئنم خودش خواسته، یعنی با پافشاری خودش اومده. ولی الان دیگه تو این روزا نزدیکترین آدمی که به امیر بوده معراج بوده، معراج بود و طبق چیزی که معراج میگه و تو پیجش گذاشته و لحظه هم گذاشته از زمانی که رفته فرودگاه تا درخواست دیپورتی که امضا کرده با میل خودش، یعنی به خواست خودش میخواسته هر جور شده برگرده ایران و کشورش. حالا اینکه چه اتفاقی افتاده به این مرحله، اولا که قابل توجهی سه دوستان که میگفتن که اینا همه حرف رو بر نمیگرد، پس اینجا دیدیم که برگشت، حدسی هم که من میزن. ولی حالا چرا اومده و تسایی سیناریوهای مختلف رو میان پرونده های باز داره تو ایران. تو ایران حالا اصلا سیناریوی مختلف رو میان میگن. حالا خبرگزاری تو ایران که اصلا یه بر اومدن من شنیدم و دیدم که میگن که چون پلیس اینترپول گرفته، چون پرتی گفتن که نه امیر خودش نیومده ما چون شکایت داشت، یعنی ما پیگیر بودیم پلیس اینترپول. چه چیز مسخره ای اصلا این که نبود دیگه، همه اونایی که پیگیرن میدونن. ولی حالا چه اتفاقی افتاده؟ اولا که امیدوارم که اتفاق بدی براش نیفته به هر صورت. حالا اگه یه سری جرما که از نظر ایران جرمه یا یه سری شکایت یا هر چیز دیگه است اون بحثش جداست، امیدوارم که اتفاق بدی براش نیفته. آره. یه سری هم میان میگن که از قبل بسته و که برگشته، که اصلا من امیدوارم اینطور باشه چون حداقل جونش سلامت باشه. به هر صورت آرتیسته مملکتی که به هر حال آرتیسته، اون وجه هنریش، آهنگا که ساخته که خود من گوش کردم با چند تا آهنگاش خیلی حال کردم، همیشه بوده با من در طول زندگی تا این سن. خب خاطر اونا دوست دارم که همچه حالش باشه ما که داستان فرده، ولی مسلمن همه حتی اونایی که به هزار و یک دلیل، هر کی دلیل خودشو داره میدونی، ممکنه هر کی دلیلش واسه خودش منطقی داره، بگه آقا من به این دلیل از امیر متنفرم یا هیتش میکنم یا اصلا اهمیتی بهم نداره، ولی خب اون آدم هم مطمئنم یه جا یه روزی با یکی از آهنگ‌های امیر تتلی توی 25 سال یه خاطره داره. خب و در حقیقت امیر تتلی آرتیست مملکتمون حساب میشه دیگه، هنرمند مملکتمون حساب میشه. به هر حال یادم نره همه این اتفاقات به نظر من علت چیز دیگه‌ای بوده، یعنی به نظر من امیر تتلی اگه به این نقطه رسید جامعه ما، مملکت ما، حتی حکومت ما، تمام اینا دست داشتن دیگه. حالا اینکه چه اتفاقی افتاد و اینا دیگه تکرار مکرراته.
این ویدیو که دارم الان میگیرم حقیقتش داستانش این که خیلی از مخاطبایی که ما داریم و طرفدار امیر تتلو هستن تو این چند وقته خیلی اومدن دایرکت ندادن و خب ما که یه ویدیو ساخته بودیم نقطه نظرمون راجع به اون حواشی داده بودیم، بعد دیگه هیچ صحبتی راجع به اون واقعا ندارم چون همون یه ویدیو به نظرم کفایت میکرد و ولی دوست داشتن که من بیام جلوی دوربین و راجع به این قضیه صحبت کنم، حسمو بگم که واقعا گفتن حالمون رو خوب میکنه. این دیگه کمترین کاری بود که الان میتونستم بکنم. امیدوارم که اتفاق بدی نیفته. من خودم یه حال دوگانه‌ای دارم، نمیدونم، از یه ور نگرانم به هر حال به عنوان یه آرتیست، از یه ورم تصمیم شخصی خوش بوده و احترام برش قائلم، به هر صورت خوش تصمیم گرفته، حتی اگه بسته باشه با کسی اینا به نظر من تصمیم شخصیش بوده و من نمیتونم چون جای امیر تصدیم نیستم انتقادی بکنم بگم یا بگم چرا و اما اگر، فقط میتونم آرزو خوب بکنم و امیدوارم که بازم بتونه یه روزی آهنگ بسازه و گوش کنیم. من اتفاق خیلی زود بیفته و دوباره یعنی اوکی بشه شرایطش. فقط یه چیزی که این وسط میخوام بگم اینه که خب این وسط بچه کلن اسم خود امیر تتلو یه ترنت حساب میشه. بله. مخصوصا تو این روزا. ترنترین آرتیست کل تاریخ که من یادم میاد تتلو. چه بخوای چه نخوای. و اسمش با توجه به اینکه انقدر ترنده طبیعیه، کاملا طبیعیه که تمام رسانه ها در تمام پلتفرما بخوان بپردازن به این قضیه. خب یه چیز کاملا طبیعیه، ایرادی هم اصلا ازشون نیست. ولی من روی صحبتم با مخاطب های خود امیره که شما اخبار موثق و پیگیری کردن اینکه امیر تو چه وضعیتی هستش، چه شرایطی داره یا پرونده هاش به کجا کشه اینا رو حتما از حالا من نمیدونم، امیدوارم که همینجوری کانال یوتیوبش پیگیر اخبارشو بذاره، ولی مسلما شما هیچ جا غیر از یوتیوبش و حالا معراج و رفیقای نزدیکش نمیتونین خبرای موثق رو پیدا کنین. خب بهتره که فقط از اینجاها پیگیرش باشین و مطلع بشیم از حالش. و مسئله بعدی هم اینه که واقعا از ته دلم امیدوارم که اتفاق خوب براش بیفته. آرزوش همیشه این بوده که برگرده ایران و اینکه امیدوارم که بالاخره با توجه به اینکه آرتیست کشور هنرمنده و اگه هم رفتارهای هنجارشکنی داره باعث و بانیش خودشون بودن، حداقل احترام این آرتیست رو نگه دارن در برخورد باهاش، حداقل برای این سری که خودش با پای خودش برگشته احترامش رو نگه دارن و اتفاق بعدی واسش نیفته. من امیدوارم. البته یه نکته هم بگم، یه چیزهای خوبی هم دیدم. حالا یه سری که هیت میکنن اینا، حالا اونا حتما دلایل خودشونه دارن، من نمیخوام به این چیزا وارد شم، ولی مثلا دیدم که حسین طاهی اومده بود یه پستی گذاشته بود با وجود اختلاف شخصی که دارن. چون ببین این داستان متفاوته الان دیگه، این داستان واقعا متفاوته، اینکه تو خودت بری اونجا خیلی متفاوته، خیلی ها تخمشه ندارن، خیلی کسایی که تتلو رو میکوبن خواهش نداشتم برگردن ایران و این واقعیته و همه تو هم میگین که با اون خفقانه ما داریم میجنگیم و اینا، اینه که حالا به هر صورت هست امیدوارم که انرژی مثبت بفرستم. آره. مثل پیشرو، مثل خیلی های دیگه، مثل پوریا پوتک که من دیدم. آره. یه تیکش رو بچه ها فرستاده اون که با آرام داشت صحبت میکرد برای و خیلی های دیگه که حمایت کردن. اگر جرمی مرتکب شدم تتلو خیلی قانونی بهش رسیدگی میشه. آره، الان که دیگه میتونی رسیدگی کنی، ولی این که بعضی من متاسف میشم که میبینم که میگن که مثلا حقش بوده و اعدامش کنن و فلان، این اصلا دور از انسانیته. بابا طرف آرتیسته، اصلا تو نمیتونی تصمیم بگیری واسه یه طرف آرتیسته انسان. چی جوری هم چی حرفی بعضی هاتون میزنی؟ من واقعا متاسف میشم که اینجوری میشتم. در مورد بچه‌ای که ما رو دنبال میکنن از تتلو، اول که امیدوارم دوباره اتفاق به زودی زود اتفاق بیفته، موزیک جدید داشته باشه، ولی اونایی که برای من فرستادین من سعی میکنم که اونایی تا هر از گاهی یعنی مرتب براتون یه ویدیوهایی بسازیم، موزیکایی که دوست داشتین و نرفتیم بهش بپردازیم که ترکای جدیدش حالتون بهتر باشه و
امیدوارم این نیست دیگه. ترک های جدیدش امیدوارم از تایی دیلم واقعا میگم که از کف تهران از کف ایران حالا هر جاش ایران بشه. آره. از امیر بشنمین، خوشحال بشین، حالتو خوب بشه. ما هم از همینجا برای همه شماها و امیر انرژی مثبت میفرستیم. امیدواریم که اتفاق خوب بیاد دیگه، خبر خوش بشنمین ازش. دقیقا امیدوارم که اتفاقا بیفته و هستیم باهاتون تا ببینیم که به کجا میرسه و و چه خواهد شد. دمتون گرم تا آخرین ویدیو بودیم. ویدیو فقط بهش خودتون گرفتیم، خیلی دوست ندارم برم تو هاشی و اینا، ولی دلمو میگم اصلا یه دل گرفتگی داریم، خیلی خاطره که داریم ما با ترک های امیر. ما منکرش نمیشیم، شاید خیلی ها نادیده میگیرن بخش مثبت و همش نیمه تاریک رو نگاه میکنن. ما دوست داریم قلبی امیر رو و چون همه نه سیاه نه سفید آدم ها. دقیقا. و ما خیلی خاطره ها ساخته و همه لذت خوبی ساخته ترکاش برامون. به احترام خودتون و امیر امیدواریم که اتفاق خوبی بیفته. آخرش هم امیدوارم که دیگه این مفری ها از امیر تموم بشه. یعنی از حالا نشه گریه یه دختر 16 ساله و فلان تبدیل نشه که عکس های فیک دارن میسازن، تتلو رو گرفتن، تتلو رفت تو کما، تتلو رو ضربه زدن، تتلو فکر که یه الان فکر میکنم که موقع این کار نیست. هیچ کسی هم این خبرها رو بهتون بگم بچه الان تو یه وضعیتیه که هیچ کسی غیر از این مقام های امنیتی خبر ندارن از داستان دیگه از اینجا به بعدشو. حکم میگه من اون تو آدم دارم و فلان اینا دیگه به نظرم چرت و مگر که اون مقام امنیتی یکیشون یوتیوبر اینستاگرام این چیز باشه که خیلی بعید. به هر صورت که از خودتون بسیار زیاد مراقبت کنید. خیلی دوستتون داریم. خدافظ.